سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالم که دوباره با یه ویدیوی آموزشی دیگه از کانال اودودق در خدمتتون هستم. به جلسه سوم از دوره آموزش توسعه اودیو 15 خوش اومدید. توی جلسات گذشته با هم دیگه یاد گرفتیم که چجوری یک ماژولی رو در ساده ترین حالتش ایجاد کنیم و با هم دیگه ماژول مدیریت مدرسه رو ایجاد کردیم و بعد از اون یک آیکون برای اون ماژول قرار دادیم. و بعد میخواستیم این ماژول رو توسعه بدیم و ویژگی‌های مختلفی رو بهش اضافه کنیم. ولی قبلش تصمیم گرفتم که شما رو با معماری و ساختار اودو آشنا کنم و سپس توسعه این ماژول رو طبق این معماری و ساختار با هم پیش ببریم. خب، معماری اودو یه معماری چند لایه است. در واقع یه معماری 3 لایه است که لایه اول اون لایه پرزنتیشن یا لایه نمایش. لایه نمایش توی اودو در واقع همون یوزر اینترفیس یا همون رابط کاربری اودوه که کاربر اون ظاهر یا رابط کاربری اودو رو که میبینه در واقع همین لایه نمایش. لایه نمایش در اودو با استفاده از HTML5, CSS3 و جاوا اسکریپت توسعه داده شده. لایه بعدی لایه منطقه. توی لایه منطق در واقع اون کور اودو است، یعنی تمام پردازش داده ها، محاسبات، ارتباط با پایگاه داده، پاسخ به درخواست ها، اینها در این لایه انجام میشه که لایه منطق تماما توسط زبان بررسی پایتون توسعه داده شده. لایه سوم لایه داده است. در لایه داده ما ذخیره سازی داده ها، ویرایش داده ها و حذف داده ها رو داریم از پایگاه دادمون که اودو فقط از پایگاه داده پست اسکیول استفاده میکنه و فقط از همین پایگاه داده پشتیبانی میکنه. همینطور که توی تصویر میبینین یه مثالی رو اینجا در این فرایند توضیح داده که ما تو لایه اول یعنی لایه نمایش اگه یه دکمه‌ای داشته باشیم که اگه قرار باشه روش کلیک بکنیم تمام فروش ها یا سیل هامون رو برامون مجموعش رو برگردونه. خب روی این دکمه کلیک میکنیم، یه درخواستی فرستاده میشه سمت لایه دوم یعنی لایه منطق و اینجا شاید یه متدی رو تعریف کردیم که قرار مجموع فروش های سال گذشته رو برامون برگردونه. برای این کار باید یه کوئری سمت دیتابیس یا پایگاه داده زده بشه. این کوئری به سمت لایه سوم میره و از دیتابیس میخواد که مجموع اون فروش سال گذشته رو رکوردهاش رو پیدا کنه. خب دیتابیس توی استوریج یا اون فضای ذخیره سازی خودش این رکوردها رو جستجو میکنه و اینها رو برمیگردونه به لایه منطق یا لایه دوممون و لایه منطق لایه دوم اینها رو لیست میکنه و به لایه نمایش برمیگردونه و ما 4 رکورد مربوط به مجموع فروش‌های سال گذشته رو میتونیم ببینیم. اما چرا از معماری چند لایه استفاده میکنیم؟ معماری چند لایه یا در واقع همون 3 لایه که یه معماری معروفی است به نام MVC که بیشتر تکنولوژی‌ها از این معماری استفاده میکنن چند تا مزیت داره. یکی مزیت مقیاس پذیریشه. ما با جدا کردن قسمت‌های مختلف نرم افزارمون میتونیم اون نرم افزار رو مقیاس پذیر کنیم و برای توسعه پروژه‌های بزرگتر بتونیم از این استفاده کنیم. یکی بحث پرفورمنس یا اون عمل کرده. ما میتونیم با تقسیم کردن قسمت‌های مختلف عملکرد اون نرم افزارمون رو بهتر کنیم. و یکی بحث نگهداری مینتیننس. ما وقتی 3 لایه داریم ما میتونیم هر لایه رو به طور جداگونه توسعه بدیم، به طور جداگونه اونو پشتیبانی کنیم و بحث نگهداری اون راحت‌تر و سهل‌تر میشه. خب بعد از بحث معماری اودو میرسیم به بحث ماژول ها. اودو یک سیستم ماژولاره، یعنی از یک سیستم ماژولار استفاده میکنه که شما میتونین با توسعه یک ماژول جدید فیچرهای جدیدی رو به اودو اضافه کنید یا همون فیچرهایی که توی خود اودو وجود داره رو گسترشش بدید. یه مثال بخوام بزنم از اینکه چجوری فیچرهای خود اودو رو گسترش بدیم. مثلا ما توی خود اودو یه ماژول داریم به نام ماژول حسابداری، اما این ماژول حسابداری یه ماژول جنرالی هستش
و ممکنه بحث‌های حسابداری تو کشورهای مختلف متفاوت باشه. مثلا شما میتونین یه ماژول حسابداری دیگه توسعه بدین که بیاد همین ماژول حسابداری اودو رو کاستومایزش کنه و بر اساس حسابداری کشور خودتون عملکردش رو بیاین بست بدین. و یه مثال از اینکه یه ماژول جدید کلا ایجاد کنین که یه فیچر جدیدی رو به اودو اضافه کنه. مثلا اودو ماژولی برای مدیریت مدرسه نداره، شما میتونین یه ماژول توسعه بدین واسه مدیریت مدرسه و حتی شما میتونین یه سری فیچرها که مثلا مربوط به یه ماژول احتیاج ندارین با استفاده از توسعه یه ماژول جدید بیاین اونها رو حذف کنین. اما ساختار ماژول‌های اودو چه شکلیه؟ ماژول‌های اودو معمولاً مدل دارن، ویو دارن، کنترلر دارن که همون معماری معروف MVC ما هستش. همونطور که اینجا توی تصویرم میتونین ببینین، من اینجا ماژول دارم که ماژول خودش تقسیم شده به مدلز، دیتا و غیره. خب من یه مثال اینجا آوردم توی این تصویر که شما ماژول سل رو میبینین که کنترلرز داره، دیتا داره، مدلز داره، ریپورت داره، سکیوریتی داره، استاتیک داره، تست داره، ویوز داره و ویزارد داره. اما از همه اینها معمولا برای همه ماژول‌ها احتیاج نمیشه، ولی بیشتر ماژول‌ها به مدلز، ویوز احتیاج دارن و به فایل اینیت و منیفست و با همین چارت ها میشه یه ماژولی رو توسعه داد. اما اگه فیچرهای بیشتری رو بخوایم خب میتونیم از کنترلرز، از سکیوریتی، ویزارد، استاتیک و اینها هم استفاده کنیم. ولی معماری کلی اودو بر این اساسه که ما مدلز داریم و توی مدل هامون کلاس های پایتونی رو می‌نویسیم که این کلاس ها با استفاده از ORM اودو تبدیل به جدول های پایگاه داده میشن. ویوز داریم که ما اون تمپلیت های خودمون رو توشون می‌نویسیم و تبدیل به اون رابط کاربری اودو میشه. و کنترلر داریم برای ارتباط با خارج از پنل اودو و نوشتن API که یه نرم افزار ترد پارتی بتونه به اون ماژول ما متصل بشه. خب توی این جلسه با همدیگه یاد گرفتیم که معماری اودو چگونه است و ماژول‌های اودو دارن چجوری کار میکنن. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین و اگه جایی براتون مبهم بود یا متوجه نشدین حتما توی کامنت ها برام بنویسین، سعی میکنم خیلی سریع بهتون پاسخ بدم. اگه پیشنهادی، انتقادی داشتین حتما باز هم برام بنویسین. حتما توی کانال ما سابسکرایب کنین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایک کنین و به دوستانتون هم پیشنهاد کنین. خیلی ممنون از اینکه وقت گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین. خدا نگهدارتون.